تو این سوال یه تیر داریم که بار گسترده W داره بهش وارد میشه و این تیر از سمت چپ روی یک تکیهگاه غلتکی و از سمت راست به دیوار متصل شده و صورت سوال میگه عکس‌العمل تکیهگاه غلتکی رو پیدا بکنید. خب این تیر از لحاظ استاتیکی نامعین هست، به خاطر اینکه تکیهگاه دیوار 3 تا عکس‌العمل داره و تکیهگاه غلتکی 1 عکس‌العمل داره و مجموع این عکس‌العمل‌ها 4 تا خواهد بود. پس این تیر یک اتصال یا یک تیر استاتیکی نامعین هست. برای اینکه عکس‌العمل تکیهگاه غلتکی رو پیدا بکنیم، به خاطر اینکه بار گسترده کامل در طول تیر هست، یک قطعی از تیر رو انتخاب میکنیم و برش میدیم. ضمناً جهت X رو از سمت چپ در نظر میگیریم. خب از سمت چپ اگر در نظر بگیریم، یک تیر داریم به این شکل که بار گسترده به مقدار W داره بهش وارد میشه. از سمت چپ ما عکس‌العمل تکیهگاه RA رو داریم و از سمت راست هم نیروی برشی V و گشت آور M رو خواهیم داشت. خب برای این تیر، این هم محور X یا شروع X، برای این تیر معادله گشت آور رو می نویسم، یا اگر بیایم حول نقطه H به اصطلاح این انتهای تیر گشت آور بگیریم، سیگما M حول H مساوی 0، این علامت مثبت و این هم علامت منفی. خب حول H گشت آور بگیریم ببینیم چی به دست میاد. یک M مثبت داریم. اگه حول H گشت آور بگیریم یک M مثبت داریم، پس M، و یک بار گسترده W داریم که در مرکز بار وارد میشه. مقدارش میشه W ضرب در X طولی هست که ما این تیر رو بریدیم و گشت آورش هم به صورت مثبت هست. پس میذارم به اضافه با WX ضرب در این فاصله. این فاصله چقدر هست؟ این فاصله X دوم هست. پس WX ضرب در X دوم منهای عکس‌العمل RA منهای RA ضرب در X مساوی با 0. خب میتونیم مقدار M رو از این عبارت به دست بیاریم. مقدار M میشه RAX منهای WX دوم. M رو نگه داشتم این طرف تساوی و بقیه رو بردم طرف دیگه. خب این مقدار M. اما میدونیم که مقدار M برابر هست با EI D2y به DX2. پس من میام و از این مقدار، از این عبارت انتگرال میگیرم. اگر انتگرال بگیریم سمت در از چپ تساوی که این عبارت هست میشه EI dy به dx یا خیز تیر برابر هست با، خب حالا از این عبارت انتگرال بگیریم، برابر با RA ضرب در x2 دوم منهای WX ششم. یه ثابت انتگرال گیری هم خواهیم داشت. خب مجدد اگر انتگرال بگیریم از این عبارت تا عبارت y(x) رو به دست بیاریم ببینیم چی به دست میاد. خب عبارت مجدد انتگرال بگیرم میشه EI ضرب در y(x) برابر با RA x3 ششم منهای WX4 24 به اضافه C1 x به اضافه C2. این عبارت مربوط به خیز تیر، عبارت مربوط به شیب تیر و عبارت مربوط به خیز تیر. خب حالا بریم سراغ شرایط مرزی. میدونیم که توی x مساویه با 0 در x برابر با 0 مقدار y بایستی 0 باشه. در ابتدای تیر نباید هیچ خیزی داشته باشه. خب اگر توی این عبارت قرارش بدیم، عبارت y x برابر با 0، این ترم ساده میشه، این ترم ساده میشه، این ترم ساده میشه، سمت چپ هم 0 خواهد بود، y 0، پس مقدار C2 میشود 0. پس نتیجه میگیریم که C2 بایستی 0 باشه. این یکی از ثوابت این معادله. برای ثابت دیگه میایم و از یک طرف دیگه تیر استفاده میکنم. میام و میگم برای قسمت انتهایی تیر، یعنی در x مساوی L
در x مساوی l بایستی شیب تیر 0 باشه، چون تکیهگاه گیردار هست. پس در x مساوی l بایستی شیب تیر یعنی دی وای به دی x برابر با 0 باشه. خب این رو میتونم توی این عبارت جایگذاری بکنم، ببینیم چه نتیجه میگیریم. سمت چپ که میشه 0، سمت راست میشه آر آ، به جای x بایستی l بذاریم، آر آ l2 دوم منهای w l3 ششم به اضافه با c1. خب میتونم از این عبارت مقدار c1 رو به دست بیارم. مقدار c1 میشه w l3 ششم منهای آر آ l2 دوم. پس این عبارت مقدار c1 رو به من میده. خب حالا بریم سراغ صورت پاسخ اصلی مسئله. پاسخ اصلی مسئله این بود که عکس‌العمل تکیهگاه چرخی یا غلتکی رو پیدا بکنید اینجا، یعنی آر آ رو میخواد پیدا بکنیم. بریم یک شرط مرزی دیگه رو استفاده کنیم. شرط مرزی دیگه اینه که توی x مساوی l یعنی در انتهای تیر، خیز تیر هم بایستی 0 باشه، یعنی تیر جابجایی نداشته باشه رو به پایین یا بالا. پس میام از این رابطه خیز مجدد استفاده میکنم و میگم توی x مساوی با l مقدار y هم بایستی 0 باشه. خب بریم جایگذاری کنیم ببینیم چی میشه. مقدار y 0 باشه یعنی سمت چپ تساوی 0 مساویه با سمت راست تساوی میشه آر آ ضرب در l3 ششم منهای w l4 24 به اضافه خب c1 رو مقدارش رو دارم، c1 مقدارش این هست، c1 ضرب در x، به جای x هم بایستی بذارم l، پس عبارت c1 رو بایستی توی l ضرب کنم، پس میشه به اضافه w l4 ششم منهای آر آ l3 دوم، عبارت c1 رو توی l ضرب کردم. خب به اضافه c2 هم بایستی بشه، c2 رو مقدارش رو داریم 0، پس 0 رو دیگه لازم نیست بنویسیم، به اضافه 0 هم داره. خب از این عبارت چی رو میشه به دست بیاری؟ از این عبارت من میتونم مقدار آر آ رو پیدا بکنم. تو این عبارت فقط آر آ مجهول هست. به چه شکلی پیداش میکنم مقدار آر آ رو؟ میام و از آر آ فاکتور میگیرم از سمت راست، میگم آر آ در l3 ششم، آر آ در l3 ششم منهای با l3 دوم، آر آ در l3 ششم منهای l3 دوم. این عبارت ها رو هم با هم در نظر میگیرم به اضافه با w l4 ششم منهای w l4 24 مساویه با 0. خب میتونم اینها رو ببرم سمت دیگه تساوی و بعد تقسیم بر ضریب l3 ششم منهای l3 دوم بکنم. میتونم اینها رو فاکتور بگیرم و به یه عبارت تبدیلش کنم و بعد مقدار آر آ رو ازش به دست بیارم. مقدار آر آ رو اگر حساب بکنیم میشه 3/8 WL. این مقدار عکس‌العمل تکیهگاه غلتکی سمت چپ خواهد بود.